اگر روزی دوباره پرچم امریکا بر فراز بگرام برافراشته شود، چی خواهد شد؟ آیا این آغاز پایان طالبان است یا افغانستان یک بار دیگر در شعله‌های جنگ داخلی غرق می شود؟ و شاید سرنوشت کاملا متفاوت در انتظار این سرزمین باشد. سرنوشتی که هیچ کس حتی تصورش را هم نمی‌کرد. طالبان خوب می‌داند که بگرام تنها یک پایگاه نظامی نیست، بلکه قلب افغانستان است. جایی که از آن نه تنها جنگ، بلکه روانی نیروها و حتی آینده ملت‌ها هدایت می‌شود. و اگر این نقطه حیاتی از دست برود، معنایش از دست رفتن کنترل آسمان، زمین و حتی اراده نیروهایشان خواهد بود. خبر بازگشت آمریکا مانند زلزله‌ای در بدنه طالبان می‌پیچد و فرماندهان در کابل و قندهار گرد هم می‌آیند. چهره‌ها گرفته و صداها پر از اضطراب است. یکی می‌گوید باید بجنگیم و نشان دهیم که هنوز ایستاده‌ایم، و دیگری با لحنی ناامید پاسخ می‌دهد چطور بجنگیم وقتی هر حرکت ما از آسمان دیده می‌شود و هر جاده‌ای در تیررس پهپادها قرار دارد. همین اختلاف نظر نخستین نشانه شکاف درونی طالبان خواهد بود. طالبان در برابر این وضعیت تنها دو راه بیشتر ندارد: یا مقاومت کند و به کوه‌ها و روستاها پناه ببرد، و یا عقب نشینی کند و شهرها را خالی بگذارد. اما مقاومت در برابر نیرویی که تکنولوژی و آسمان را در دست دارد چیز جز خودکشی نیست. فرماندهان محلی یکی پس دیگری کشته یا اسیر می شوند. نیروها پراکنده می شود و بسیاری از جنگجویان سلا بر زمین می گذارد. بعضی لباس غیر نظامی می پوشد و فرار می کند، بعضی به گروه های دیگر می پیوندد و برخی نیز از شدت ترس تسلیم می شود. اگر طالبان عقب نشینی کند، سقوط کابل اجتناب ناپذیر خواهد بود. پایتختی که سالها برای تصرفش جنگیده بودند، دوباره در آستانه فروپاشی قرار می گیرد. در این میان مردم بیشترین هزینه را می پردازند. بازارها بسته می شود، مدارس تعطیل می گردد و شب‌های شهرها زیر صدای انفجار می لرزند. خانواده ها برای نجات جانشان دست به فرار می زند و جاده ها پر می شود از کاروان های آوارگان که یک بار دیگر به سوی مرزها حرکت می کند، به سوی ایران، پاکستان و آسیای مرکزی. کسانی که تازه اندکی آرامش چشیده بودند دوباره با ترس و بی‌خانمانی روبرو می شود. اما سقوط احتمالی طالبان تنها به افغانستان محدود نمی شود. این خلای قدرتی ایجاد می کند که هیچ کس نمی تواند به سادگی آن را پر کند. رهبران جهادی قدیمی باز می گردند، سیاستمداران فراری از تبعید بر می گردند و گروه های کوچک محلی از سایه بیرون می آیند. شمال کشور دوباره پایگاه فرماندهان محلی می شود، جنوب درگیر جنگ های قبیله‌ای می گردد و شرق افغانستان احتمالاً به میدان تازه‌ای برای داعش تبدیل خواهد شد. جنگ ها در ابتدا پراکنده خواهد بود، اما با مرور زمان شدت می گیرد و کابل، قندهار، هرات و مزار هر کدام به میدان نبرد تازه‌ای تبدیل خواهد شد. طالبان ممکن است تلاش کند با حملات چریکی حضور خود را حفظ کند، اما دیگر آن نیروی متمرکز و قدرتمندی گذشته نخواهد بود. هر روز که می‌گذرد فشار جنگ و تلفات سنگین باعث ریزش نیروهایش خواهد شد. برخی از رهبران فرار می‌کند، برخی تسلیم می‌شود و معدود تا آخرین نفس می‌جنگد، اما نتیجه یک چیز است: افغانستان دوباره وارد چرخه‌ای از درگیری‌های بی پایان می‌شود که هیچ افقی برای پایان آن دیده نمی‌شود. اقتصاد کشور به سرعت سقوط می‌کند، بانک‌ها خالی می‌شود، سرمایه‌گذاران فرار می‌کند و فقر به اوج می‌رسد.
جوانانی که دیگر هیچ امیدی با آینده ندارد یا به مسیر خطرناک مهاجرت کشیده می شود یا ناچار می شود برای زنده ماندن و گروه های مسلح بپیوندد و کودکان امروز که دوباره شاهد جنگ و ویرانی هستند فردا جنگجویان خشمگین خواهند شد که این چرخه را ادامه می دهد. و این بار داستان افغانستان تنها مربوط به خودش نیست. بازگشت آمریکا با بگرام لرزه‌ای در سراسر منطقه ایجاد می کند. از تهران تا مسکو، از پکن تا اسلام آباد همه نگرانند. در تهران حضور آمریکا در آستانه شرقی کشور هر پهپاد در آسمان افغانستان را تهدید برای مرزهای ایران می داند. و پاسخ ایران با افزایش همکاری نظامی با روسیه و چین و تقویت روابط با گروه‌های منطقه‌ای همراه است. در مسکو بازگشت آمریکا یادآوری روزهای تلخ جنگ شوروی است. روسیه نمی‌خواهد خاطره شکست تکرار شود. برای همین در تاجیکستان و ازبکستان رزمایش نظامی برگزار می‌کند و نفوذش را در شمال افغانستان تقویت می‌نماید. اما جنگ اوکراین توان مسکو را تحلیل برده و نفوذش در آسیای مرکزی کاهش یافته و آمریکا دقیقاً همین ضعف را هدف گرفته است. در پکن نگاه‌ها آرام اما عمیق است. چین نمی‌خواهد جنگ مسیر پروژه‌های اقتصادیش را ببندد. بازگشت آمریکا به بگرام تهدید مستقیم برای طرح کمربند و جاده معادن افغانستان و راه تجاری به خلیج فارس است. چین سکوت می‌کند، اما پشت این سکوت تصمیم‌های جدی گرفته می‌شود. پکن به طالبان نزدیکتر شده. سرمایه تزریق می‌کند و تلاش دارد با نفوذ اقتصادی نفوذ نظامی آمریکا را خنثی کند. در پاکستان بحران دوچندان است. کشوری که روز خالق طالبان بود حالا خودش از دست آنان در امان نیست. آمریکا دیگر به اسلام آباد اعتماد ندارد و طالبان هم از سیاست‌های دوگانه پاکستان خشمگینند. مرزها ناامن می شود و خطر فروپاشی داخل اسلام آباد را تهدید می کند. در چنین شرایطی افغانستان تبدیل به صفحه اصلی رقابت‌های جهانی می شود. هر قدرتی می خواهد سهمی از آینده این سرزمین داشته باشد. یکی با سلاح، دیگری با دلار و سومی با ایدئولوژی. و مردم باز هم وسط میدان مانده‌اند. میان شرق، غرب، میان امید و ترس. اما پرسش اصلی باقی میماند. آیا بازگشت آمریکا واقعاً پایان طالبان است یا آغاز فصل تازه‌ای از جنگ‌های بی‌پایان؟ آمریکا شاید برای مبارزه با تروریسم آماده باشد، اما تجربه نشان داده است هر جا پای قدرت‌های بزرگ باز شود، صلح آخرین چیزی است که میرسد. جهان آرام آرام به سوی یک نظم تازه حرکت می‌کند، نظمی که در آن اتحادها شکننده تر از همیشه‌اند. ایران، روسیه و چین برای بقا متحد می شود، اما اتحادشان بر پایه ترس است، نه اعتماد. آمریکا و بگرام برگشته تا نشان دهد هنوز می تواند جهان را تکان دهد، اما شاید خودش نیز نداند که وارد میدان مین تازه‌ای شده است. افغانستان همانطوری که در تاریخ نشان داده هیچ وقت زیر سلطه هیچ قدرتی دوام نیاورده است. امپراتوری بریتانیا رفت، شوروی رفت، آمریکا رفت و اگر باز گردد باز هم خواهد. چیزی که همیشه میماند مردمی هستند که در دل خاک و خاکستر باز هم بذر زندگی میکارند و شاید روزی وقتی پرچم ها یکی یکی پایین کشیده شود فقط یک پرچم در باد بماند، پرچمی که نه از بگرام بلکه از دل مردم افغانستان برافراشته شود. روزی که این ملت دیگر نه قربانی قدرت ها بلکه صاحب سرنوشت خودش باشد و شاید آن روز تاریخ آرام لبخند بزند و بگوید افغانستان دوباره زنده شده، نه با جنگ بلکه با آگاهی.